دوستان عزیز و ارجمند، درودها بر شما. امروز به خاطر اینکه از صبح اول وقت یک باد بسیار شدید، در واقع طوفان شدید اینجا در گرفته و هر چقدر من منتظر شدم که این طوفان بخوابه و آروم بشه و من بتونم در فضای آزاد، در فضای بهتر صحبت بکنم، نشد و امروز که دارم میبینم کم کم به عصر نزدیک میشیم و این طوفان شدیدتر هم شده، بالاجبار این گفتگو رو آوردم داخل چادر و از داخل چادر خودم و داخل خونه خودم با شما صحبت میکنم. اگر فضا و لوکیشن چندان مناسب نیست منو ببخشید. اگر شعار این کارزار اصلاح جهان رو دقت فرموده باشید، در یوتیوب و برخی از این پلتفرم ها من نوشتم مبنی بر اینکه ما جهانی میخواهیم بدون سلاح، بدون پول و بدون دیوار. در خصوص این سه پدیده و سه مطلب مهم، یعنی سلاح، پول و دیوار، من حتما در ویدیوهای آتی به طور مفصل در موردشون صحبت خواهم کرد. امروز میخوام در مورد پول صحبت بکنم، چون در ویدیوی قبلی اشاره به پول شد و قرار شد که در موردش زودتر صحبت بکنیم. میخوایم ببینیم که پول چه نقشی در زندگی ما داره و مشکل اساسی پول کجاست و اینکه من معتقدم و همفکران من در چارگوشه جهان معتقدند که پول یکی از شرهای مجسم زندگی ما انسان هاست. این که عرض میکنم شرها، برای اینکه ما دو تا شر مجسم داریم در زندگیمون، یکی شر پول، یکی شر سلاح. این دو به نظر من شرهایی هستن که اگر از زندگی ما انسان ها حذف بشند، همه ما انسان ها در سراسر جهان یک نفس راحتی میکشیم. البته سلاح رو شاید شما دوستان عزیز بیشتر حذف شدنش رو باهاش همدلی کنید، ولی احتمال میدم که در مورد پول کمی تردید داشته باشید و این سوال تو ذهنتون پیش بیاد که خب پول چرا باید حذف بشه؟ زیرا که پول در واقع تعریفش اینه که میگیم مبادله رو بین انسان‌ها رو تسهیل میکنه و چرا باید این پول حذف کنیم؟ ببینید، امروز ما تمام زندگیمون به پول وابسته است. تمام هست و نیست ما به پول وابسته است. یعنی اگر پول باشد ما زنده ایم و اگر نباشد ما مرده ایم. همه چیز این جهان رو باید با پول خرید و ابتیاع کرد. هیچ چیزی بدون پول حاصل نمیشه. البته جز یک در میلیون استثنایی که وجود داره، حالا در موردش بعدها صحبت خواهم کرد. هست و نیست ما به پول بستگی داره. خورد و خوراک ما، لباس ما، پوشاک، آموزش، بهداشت، همه چیز ما، برق، آب، گاز، نفت، بنزین، همه نیازمندی های ما نیازمند به پوله و ما با پوله که میتونیم اینها رو تهیه کنیم و مورد استفاده قرار بدیم. و پول رو باید به دست بیاریم، باید کار کنیم از صبح تا شب، از شب تا صبح و این پول رو به دست بیاریم. حتی امروز مردن ما هم نیازمند پوله. اگر ما پول نداشته باشیم احتمالاً کفن و دفن ما به مشکل برخواهد خورد و قبری برای اینکه ما رو دور از جون شما البته بنده رو توش بذارند پیدا نخواهد شد و یا به دست انداز برمیخوره. به هر حال همه چیز ما به پول بستگی داره. در واقع اینجوری بهتون بگم که ما انسان ها
گروگان پول شده ایم، خودمون رو گروگان پول قرار داده ایم. شما اگر صحبت‌های گوته شاعر آلمانی رو در خصوص پول شنیده و خوانده باشید، میدونید که گوته در نظرش در مورد پول چیه. میگه پول انسان‌های زشت رو زیبا جلوه میده، انسان‌های ضعیف رو قوی جلوه میده، انسان‌های دروغگو رو راستگو جلوه میده، انسان‌های خیانتکار رو انسان‌های درستکار نشون میده و الی آخر. تو اینترنت هست، برید سرچ کنید و بخونید. مارکس هم در مورد پول یک چنین صحبت‌هایی داره و خیلی از بزرگان و خیلی از اندیشمندان دیگه در مورد پول چنین صحبت‌هایی کرده اند. خب ببینیم مشکل پول کجاست. چرا پولی که قرار بود مبادله رو تسهیل بکنه و کار انسان رو آسان‌تر و راحت بکنه، چرا امروز خودش به خدای مدرنی تبدیل شده؟ من واقعا از اینکه پول رو به یک خدای مدرنی تشبیه کنم هیچ ابایی ندارم و به جرأت این تشبیه رو انجام میدم، برای اینکه هیچ خدای دیگری، تأکید میکنم هیچ خدای دیگری در طول تاریخ تا به امروز وجود نداشته و نداره که اینقدر انسان ها از صبح تا شب، از شب تا صبح برای تقرب به اون تمام فکر و ذهن و هوش و حواس و روح و روان و جسمشون رو در راه اون بگذارند. ما از صبح که بلند میشیم برای به دست آوردن پول میدویم تا شب و روز از روز پس روز دیگر. و اون وقت این پولی که قرار بود مبادله رو تسهیل کنه در یک جاهای انباشته میشه مثل بانک ها و در یک جاهایی کمبود اون و نبود اون باعث میشه که انسانهای نازنینی از گرسنگی بمیرند. خب دوستان عزیز، مجددا این باتری گوشی من تموم شد و من مجبور شدم به شارژ بذارم. داشتم میگفتم خدمتتون. خب میخوام یه سوالی رو مطرح کنم. آیا عاقلانه است که ما انسان‌ها تمام اختیار زندگیمون رو، تمام هست و نیست خودمون رو به دست شیئی بدیم که خودمون ساختیمش؟ این سوال بسیار اساسی و مهمیه. این یک بار یه تکرار میکنم، بسیار مهمه. آیا عاقلانه است و درسته که ما انسان‌ها در سراسر جهان تمام هست و نیست خودمون رو، بود و نبود خودمون رو، تمام زندگی خودمون رو در اختیار و در گروگان شیئی قرار بدیم که خودمون با دستای خودمون ساختیمش؟ امروز گروگان پولیم. اگه پولی که خودمون ساختیم نباشه و نداشته باشیم، چند روزی بیشتر دوام نخواهیم آورد، بخواهیم مرد دور از جونشون. آیا این درست و عاقلانه است؟ این بخش اول که من جوابش رو حتما خواهم داد، حالا تو این ویدیو یا تو ویدیوهای بعدی، چون میخوام کوتاه باشه ویدیوها.